از شب شدن ماشین وسط خیابون تا بیهوشی کامل بدلکار، میدون جنگ یا پشت صحنه. سلام بچه‌ها، من حمیدم. ببینید خیلی خوش اومدید. امروز قراره یه سری فکتای پشریزون در مورد فیلم دارک نایت کریستوفر نولان بهتون بگم. فکتایی که احتمال زیاد خیلیاشو نمیدونستین و دونستنش واقعا عجیب غریب و دوست داشتنیه. پس یادتون نره ما سابسکرایب کنیم. آقا هیث لجر واقعا دیوونه بوده. برای اینکه بتونه نقش جوکر رو بهتر در بیاره و بهتر بفهمه، 1 ماه تموم خودش رو تنهایی حبس میکنه تو یه هتل با یه دفترچه. شروع میکنه جمع کردن یه سری اطلاعات. هر چی گیره دستش میاد در مورد جوکر تو اون دفترچه مینویسه، از علایقش، از ویژگی رفتاریش. و جالبیش اینه که خود جوکر تو کمیک از یه سری کلماتی خوشش میادش که هیچ ربطی به همدیگه ندارن و کاملا عجیب غریب. کلمه‌ای مثل تصادف حیوونا، ارزم به خدمتتون که میدون مین یا ایدز، اینا اصلا خنده‌دار نیستن، ولی جوکر کمیک از این کلمات خوشش میادش و باعث خندش میشه. و هیث لجر واقعا هم خوب در آورده این نقش رو. حتی یک سریا معتقدن که بعد از اینکه این نقش رو بازی کردش انقدر فشار روانی روش زیاد بودش که دست به خودکشی زدش. شماره 2، یادتونه خنده های جوکر؟ طبیعتا باید یادتون باشه دیگه، اون خنده های عجیب عصبی کنندش. یادتونه همش دوره لبش رو تمیز میکردش؟ میدونستین این غیر از این که یه اکت سینمایی باشه مجبور بوده این کار رو انجام بده برای اینکه پروتز لبش و گیریمش خراب نشه. و هیث لجر به بهترین نحو ممکن تونستش که این کار رو انجام بده، جوری که همه ما فکر میکردیم این کار یه جورایی جزو اکتشه. واقعا آدم حرفه‌ای و قوی بوده. شماره 3، این صحنه رو ببین. میدونستی هیچ جلوه ویژه‌ای نداشته و تمامش واقعی بوده؟ یعنی بدرکا نشسته پشت فرمون کامیون، شروع به حرکت کرده، بعدش با یه دکمه زدن کامیون کامل برگشته و چپ کرده. کلا کریستوفر نولان اعتقادی به استفاده کردن جلوه ویژه خاص نداره، بیشتر کارها دوست داره نچرال و طبیعی در بیاره. شماره 4، میدونستین کریستوفر نولان برای گریم هاروی دنت به گریمور سپرده بوده که آقا یه گریمی رو میخوام که نه چندش و حال به همزن باشه ولی از اون و ترسناک باشه و یه کوچولو هم اذیت کننده واسه مخاطب باشه. گریمور هم بعد از کلی طرح‌های مختلف و اتودهای مختلف رسیده به این طرح. به نظر منم خوب در آورده کارا. شماره 5، اون سکانس اول خرابکاری جوکر بودش که میرفته از بانک دزدی میکرده. میدونستی اون ماسکی که خود جوکر گذاشته همون ماسک جوکر 1996 بوده؟ یعنی از روش ساخته نشده، دقیقا همون ماسک رو استفاده کرده. و کل اون پلان، کل اون دزدی و تغییر و فرارش همشون تو یه برداشت انجام شده. شماره 6، اون ویدیوهای تهدیدآمیزی بودش که جوکر واسه بتمن میفرستاد. میدونستی همش کار دست هیث لجر بوده؟ یعنی کریستوفر نولان کلیات داستان رو به هیث لجر گفته بوده و هیث لجر با خلاقیت خودش تونسته اون صحنه ها رو خیلی حرفه‌ای و قوی در بیاره. شماره 7، اون پنت هاوس لاکچری بتمن رو یادته؟ اون خونه خفنه. میدونستی همش جلوه ویژه بوده؟ یعنی خود خونه که اول از همه لابی یا آپارتمان معروف بوده، اون اطرافش و اون فضاها و اون ارتفاع هم همش با جلوه ویژه ساخته شده بوده و هیچ کدومش واقعی نبوده. شماره 8، میدونستی اون صحنه درگیری جوکر با مافیاها ضبطش 2 روز طول کشیده؟ تازه 22 تا برداشتم داشته. از اون جالبتر بدلکار اون سکانس عباس که سرش خورده بود رو میز 3 بار بیهوش شده بنده خدا. قشنگ نولان اعتقادی به جلوه ویژه نداشته، دوست داشته همه چی طبیعی و نچرال باشه.
نه به اون ساختمونه که با جلوه ویژه ساخته، نه به کتک خوردن این بنده خدا که انقدر سرشو کوبیده بودن رو میز که بنده خدا 3 دفعه بیهوش شده. آقا از نولان و هیسلجر که بگذریم، میرسیم به هانس زیمر. هانس زیمر برای اینکه بتونه موسیقی متن وحشتناک و زیباتر بسازه، برداشته سیمای ویولون رو با تیغ اصلاح برش زده که تا صدای مقدار وحشتناکتر باشه. تو نگاه کن یه موسیقی ساز چجوری ذهنش میره به کجا که بخواد با تیغ اصلاح برش بزنه به سیمای ویولون. واقعا آدم عجیبیه. قشنگ معلومه تو این فیلم همه صدشون رو گذاشتن، از کارگردان گرفته تا بازیگر گرفته تا کسی که موسیقی رو ساخته تا حتی کسی که تدوین کار رو در آورده، همه کار فوق العاده بوده. و اما فکت دهم، اون صحنه بازجویی بتمن از جوکر رو یادتونه که میدونستی تمام اون سکانس واقعی بوده و هیچ بدلکاری نداشته؟ یعنی خود کریستیان بیل برمی داشته هیث لجر رو هی میکوبه به دیوار تا ازش اعتراف بگیره و از اون جالبتر خود هیث لجر هی تکرار میکرده، میگفت محکمتر بزن محکمتر بزن تا کار طبیعی تر باشه. خب رفقا، اینم 10 تا فکت خفن و پشریزون از فیلم دارک نایت. اگر فکتی غیر از این میدونستی حتما تو کامنت واسم بنویس تا منم بدونم. و در نهایت اگر علاقه من به فیلم و سریال هستی حتما یه سر به کانال ما بزن، کلی پلیلیست های خفن واسه تون آماده کردم. و در آخر بلیت این قسمت هم تموم شد، منتظر بعدی باش.